من توسط داییم آشنا شدم با کارگو. ایشون خیلی اطلاعات داشتن، خیلی علاقه داشتن به کار گلوگیا. معرفی شدم به کسی که ایشون هم کار تولید میکردن. کم کم وارد شدم، خوشم اومد، سعی کردم که این شغلم باشه. رمز موفقیت، اگر شما حساب کنید موفقیت، هنوز فکر نمی کنم رسیده باشم به اون جایی که میخوام، ولی کار من کار بیشتر سرویسه. سعی کردم سرویس رو تا اونجا که ممکنه خوب انجام بدم و مطمئنا دیزاین و این چیزا هم در کنارش هست. من آمی صحبت کردم دیگه. هر کی اجی دوست داره میتونه برداشت کنه. اینا رو که نمیذاری. تفریحات هم اگر بتونم با خانواده باشه. دوستان بهم خوش میگذره. ولی با توجه به کارم یه مقدار نمیتونم زیاد باهاشون باشم. نمیدونم چی جوری به من نگاه میکنن. نمیدونم. ولی نمیدونم. سخت سوالت. نمیدونم چی فکر میکنن مردم راجع به من. دوست دارم بدونم. خیلی زیاده. نتورکینگ خیلی زیاده به نظر من اهمیتش. مخصوصا تو کامیونیتی ما توی تورنتو فکر میکنم که خیلی کمک میکنه به بیزنس ها. واسه من که خیلی خوب جواب داد. خب بیزنس لیدرز از اسمش پیداست. کاری که داره میکنه بیزنس های موفق رو داره پیدا میکنه و داره اینا رو با همدیگه معرفی میکنه که اینا با همدیگه ارتباط داشته باشن. رمز موفقیتشون رو میپرسه و وقتی که خب اینا با همدیگه کانکت بشن، خب میتونه که کمک کنه به همدیگه، به نوع دیگه بیزنس ها رمز موفقیتشون رو بدونه و اینا رو در جهت تکمیل کار خودشون استفاده کنه. فکر میکنم سورس خوبی بیزنس لیدرز برای این موضوع به خاطر اینکه میگم همه سعی کرده که بیزنس های موفق رو انتخاب کنه و اینا رو کانکت کنه به همدیگه. برای منم خب مسلما خیلی مهمه که بدونم با چه کسایی دارم کار میکنم. من اگر بخوام به کسی دیگه بیزنس، به کسی دیگه راهنمایی بکنم، فکر نمیکنم بتونم این کار خوبی بکنم. شاید، ولی مخصوصا توی کانادا، با توجه به اینکه من فقط 3 سال هستش که توی کانادا هستم، ولی یه سری کارهایی که من خودم انجام دادم و موفق بوده میتونم دعواتون در میون بذارم که شما هم اونا رو مثلا انجام بدین، یا اینکه شاید فکر کنین که مثلا کمکی بتونه بکنه. سعی کردم سرویس خوب، قیمت خوب، کاستومر سرویس خوب داشته باشم. در کنارش پروداکت خوبی به مردم بدم و اینکه کارم سر وقت باشه. اگر شاید بعضی موقع به خودم فشار میاد، ولی خب سعی کردم که کاستومر سرویس خوبی داشته باشم. حالا شاید تا اونجا که ممکنه موفق باشم.